خلاقیت خودتون رو در تدریس تا حد ممکن لطفاً ببرید بالا. به این اکتفا نکنید که کتابه رو دست بدید تموم بشه بره. نه، خلاق باش. شما معلم کلاس اولی قرار مبانی روحانی و روانخوانی تدریس کنی، میخوای حروف الفبا درس بدی، حروف الفبا رو رو بادکنک بنویس، بریز تو کلاس، به بچه‌ها بگو 1 2 3 بدوید، هر که تونست ژ رو پیدا کنه جایزه داره. بچه‌ها دارن میگردن ژ نیست. چرا نیست؟ بعد چند دقیقه به نتیجه میرسن نیست. چرا نیست؟ چون جز حروف الفبای عربی نیست. تا اینکه سر کلاس واسید بچه‌ها گوش کنید، تو الفبای عربی 32 تا حرف داریم، این حرف‌ها عبارتند از الف با تا سا جیم ها خا ژ گ چ پ، تو حروف عربی نیست. دیگه با نامتون یاد نمیگیره اینطوری که یه بازی انجام بده، تو جریان اون بازی بهش بگو نیست.